روزی که در دل آتش بود و پر گشودن در تن له له می زد، مرا با تو میل سخن گفتن بود، حلقه ای آمد، دستور لالی، قیچی و بالی، من ماندم و موالیا، و حال که آسمان گشوده است، تنها خستگی است که مانده و آن رنج که بر دل نطفه ابدی نشانده. تنها میخواهم آسایش آن خواب مرا در برگیرد، بر آن آرامش آغوش میگشایم که عمری است در بستر مغیلانم. با سرمه بر چشمان خوابالود، لب پرخواهش، پوستی صاف، چون عروسی هم به هماغوشی خاک خواهد رفت، در قندیل یخزده کبن کیسه، تنها پیش از خفتن باید اندکی با تو سخن گفتن. آمده ایم که میخواسته ایم از دردهای خیش بگریزیم و اولین چیزی را نیز که همراه آورده ایم همان بوده. از که بگویی؟ از خودت که هنوز نمیخندی، که هنوز تنهایی و این تنها دردی از دردت نمیکاهند، که چون کولی خانه بردوشم، ده ها بار بارم را به زمین گذارده و ده ها بار بستم و رفتم. به کجا اما؟ به دنبال رد پای خوشبختی. به بهشت نیز اگر آدمی تنها باشد خوش نیست. به محبت چه کس میتوان امید داشت اگر برای عزیزان فراموش شده باشی؟ کاش میشد جاده های سبز و باران های خاکستری اندوه را فراموش کرد. روزها سرگرمیم و میگذاریم بگذرد و گاه در شبی در سکوتی به خیش گذر میکنیم. ما محکوم به زندگی کردن هستیم بیان که چیز زیادی از آن بفهمیم. مانند کودک بی علاقه‌ای که مجبور است ریاضیات و جبرش را حل کند. گرچه ساده و بی معنی یا پیچیده و بغرنج، مشغولی و با همه هنوز در درد خیش غوطه‌وری و بر درد خیش میخندی. من چه میکنم و چگونه خود را فریب میدهم؟ با کارها و سرگرمیهای روزمره میگذارم بگذرد و گاه در شبی در تختی به سکوت به خیش باز میآیم و با مداد و کاغذ به تو پناه میآورم. اما وقتی گفتنی زیاد می شود، تنبلی بر نوشتن غلبه می کند. ای کاش تو را نزدیک داشتم. زندگیم در یک چمدان هنوز به راه خود ادامه می دهد و من جنازه‌ام را نیز در آن حمل می کنم و زندگی را عزیز می دارم. با زجرش هنوز